سلام، بنا به بحثی که توی انجمن با پویا عزیز داشتیم، تصمیم گرفتم که یه ویدیو درست کنم در مورد روش توسعه یه نرم افزار یا ساخت یه نرم افزار با کلوجر. کلا یه پستی از سال 2007 2017 ببخشید توی انجمن هست در مورد سریعتر کردن لاینگن. به نظر میاد همه این مشکل رو دارن که با لاینگن یه ذره لاینگن چون کنده مقدار مثلا اذیت شدن و اینا، ولی خب این همونجوری که من گفتم به نظر میاد که مشکل از روش استفاده است نه خود لاینگن، چون بالاخره اگر با جی وی ام کار کرده باشین میدونین که جی وی ام استارتاپش کلا کنده تا کامپایل کنه همه چی، اون به محض اینکه اون جاست این تایم کامپایلرش کار مثلا وارد داستان شده تازه از اونجا جی وی ام سریع میشه و این باعث میشه که استارتاپتون خیلی مثلا کند باشه. برای اینکه اذیت نشین با خودم بودم این ویدیو رو درست کنم، میتونه به درد خیلی بخوره و بذارمش جزء زمینه های اون کتاب کلوجری که با زحمت دوستان داریم درست میکنیم توی دیو هیروز، میتونه به درد یکی بخوره بالاخره. خب اگه بخوام شروع کنم اول باید بگم که مثلا توی روش عادی که با هر زبون دیگه یا حتی کلوجر شما ممکنه برنامه بسازین اینه که میرین توی دایرکتوری پروژه، حالا بنا به زبان برنامه‌نویسیتون یا حالا در مورد کلوجر ممکنه کدتون رو ران کنین، منتظرش این کامپایل شه ران شه، ببینین اون تغییراتی که دادین اون چیزی که میخواین هست یا نه، دوباره کیلش کنین، برین تغییرات جدیدی بدین، دوباره بیاین رانش کنین، تستش کنین ببینین اوکی هست یا نه، و این لوپ همینجوری ادامه داره. بعضی موقع ممکنه اینجا شما تست هم بخواین ران کنین یا رپل اینجا ران کنین به صورت آزمایشی توش کد بنویسین و اینا. ببخشید، این روشیه که خیلی ها کار میکنن، اصلا خیلی ها این کار انجام میدن و اصلا روش مناسبی نیست. همونجوری که دیدین حالا در مورد ران چند ثانیه طول کشید، من رپل هم بزنم یه چند ثانیه هم اینجا طول میکشه تا کامپایل شه و جی وی ام دوباره از اول استارت شه، کلن کنده و طبیعتش هست. شما مثلا اگر یه کلوجر اسکریپت یه کامپایلر کلوجر اسکریپت سلف استد بگیرین این کار رو بکنین اصلا اینجوری نیست، خیلی سریعه چون جی وی ام نیست، روی خود کلوجر اسکریپت رو کامپایل میکنه، خب خیلی سریع تره. ولی برای نسخه جی وی ام این داستان هست، شما برای اینکه فیدبک بگیرین یه لوپی هست که خیلی زمان بره، باید تیش کنین تا بتونین یه فیدبک مناسب بگیرین. حالا بعضی میان تی دی دی کار میکنن، تستا رو رام میکنن، تغییر میدن، تستا دوباره اتوماتیک رام میشه، منتظر میشن تستا تموم شه و اون فیدبکی که میخوان رو میگیرن. سریع تر هست ولی بازم خیلی سریع نیست، خیلی پرفکت نیست. اگر از زبون دیگه اومده باشین این ممکنه خیلی به چشمتون مخصوصا این تی دی دی عادی بیاد، ببین خب اواسی تو تست تموم شدی، اما تو کلوجر واقعا اینجوری نیست. فرض کنید تو همین پروژه، یه پروژه که دم دستی خودم دارم روش کار میکنم، روش کار اینجوریه که به جای اینکه بیاین یه هی رانش کنین تغییر بدین رانش کنین، شما اینجا هر ادیتوری که استفاده کنین، اکثر ادیتورها این قابلیتی که میخوام بگم دارن، ساپورت میکنن، شما با ادیتورتون یه رپل کانکت یه رپل اجرا میکنین توی کانتکس برنامه‌تون و بهش وصل میشین و از اونجا به جای اینکه مستقیما توی رپل تایپ کنین از توی ادیتورتون کد اجرا میکنین. شاید مدار فارسی عجیب غریب در بیاد ولی نشونتون بدم متوجه میشین. من الان اینجا FT42 دارم که ایمکس با چیزایی که روش نوشتم، ولی شما با ایمکس ویم اتم اگر اینتلیجی استفاده میکنین، کرسیو، اکثر همه ادیتور ها دارن دیگه، حالا اگه بگردین واسه ادیتور خودتون پیدا میکنین یه محیط توسعه کلوجر، یا مثلا نایت کد و لایت تیبل که با خود کلوجر اسکریپت نوشته شدن اونا به صورت پیش فرض ساپورت میکنن. توی ایمکس یه لایبرری هست به اسم سایدر که این کار برای ما انجام میده. من الان سایدر جکین یه کامند، به محض اینکه اجراش کنم اتفاقی که میفته اینه که سایدر میاد دوتا دیپندنسی، دوتا آرتیفکت، دوتا جار فایل به لیست دیپندنسی های این پروژه اضافه میکنه، کد کامپایل میکنه و یه
رپل ران میکنه توی کانتکست این پروژه. مثل این میمونه که شما زده باشین لین رپ رپل. فقط فرقش اینه که رپل عادی نیست، ان رپل یه لایبرریه که کلی هم داکیومنت داره، میتونین بخونین در موردش. وقتی این اتفاق بیفته، ببخشید من چون تو ویدیو من ویدیو این ویدیو رو یه بار قبلا ضبط کردم، بعد فقط یادم رفته بود که روی این دکمه میکروفونم اینجا بزنم که صدا داشته باشه، کامل بدون صدا بود. یه بار دیگه من اینو بازش کنم. وقتی من جکین کنم، وقتی این رپل رانشه، این در واقع سایدر میاد رپل خودش برای شما میگنجونه تو اپلیکیشنتون رانش میکنه. شما میتونید همین کارو دستی انجام بدین، یعنی منوال برین تو کدی بنویسین تو اپلیکیشنتون که این اتفاق بیفته. اما برای دیولپمنت بهتون زیاد پیشنهاد نمیکنم، این کار بیشتر به درد پروداکشن میخوره. شما یه رپلی رو یه جا توی پروژهتون میگنجونین با یه سکیوریتی خاصی، حالا با یه فلگ یا یه چیزی اکتیوش میکنین، به صورت ریموت بهش وصل میشین و همین داستانا رو خواهین داشت و کارتون تموم شد دوباره مثلا شات داونش میکنین. الان من یه رپل آماده اینجا دارم. خب الان یه رپل کلوجر انگار تایپ کرده باشین لین رپل، میتونم اینجا کد کلوجر بنویسم و اجراش کنم، اما هیچ کس این کارو انجام نمیده. یه نکته‌ای هم که بهتون میگم اینه که این کارو شما یه بار لازمه انجام بدین دیگه، لازم نیست هی به دفعات این کارو تکرار کنین. یک بار انجام میدین، تا وقتی که روی اون پروژه کار میکنین این رپل میتونه باز بمونه، مگر اینکه کامپیوترتون رو خاموش کنین. من معمولا مثلا ممکنه روی پروژه‌ای مثلا 2 ماه 3 ماه کار کنم، عین 2 ماه 3 ماه یه دونه رپل دارم، مگر اینکه خودم عمدن یا مثلا یه اشتباهی بکنم که اون رپل رو بتره کنم. چه میدونم مثلا توی این رپل یه میدلور بنویسم که باگی داشته باشه، یه اکسپشن بیاد کلن رپل من از کار بندازه. در غیر این صورت این هست همیشه، نیازی نیست دیگه رانش کنین، یک بار و تمام. اما هیچ کس هم اینجا مستقیم کد نمی‌نویسه. وقتی این ران شد شما برمیگردین توی سورس کد اصلی که دارین. خب خیلی راحت میتونین، حالا بنا به ادیتورتون، من ادیتور خودم میگم، با کلید کنترل ایکس با کنترل ایکس کنترل ای اجراش کنین. یه هر اکسپرشنی رو بعدش که وایسین اجرا کنین. حالا شما میتونین یه بافر رو کلا اجرا کنین، میتونین یه تک اکسپرشن اجرا کنین، میتونین یه قسمتی رو سلکت کنین بگین این قسمت رو واسه من اجرا کن، یا هر چی. الان من این بایندینگ ای رو اجرا کردم، این فت اروی که گذاشته بعدش خروجی این اکسپرشنی که اجرا کردم. خب الان مگه اینجا بیام بنویسم ای دوباره اجراش کنم، مقدارش رو برمیگردونه که سمیلی که توش گذاشتم هست. یا فرض کنیم مثلا من یه فانکشن بخوام درست کنم، اسمش رو بذاریم هلو ورلد. از رو تنبلی هم سریع بنویسیم. یه همچین چیزی من الان مثلا درست کردم، من میتونم همینجا اجراش کنم. اگه من الان بیام مستقیما اینجا بنویسم HW سمیر، این کار نخواهد کرد. به من میگه که من HW نمیدونم چیه. میبینین که ارور گرفت. من اگه بیام اینجا رپلمو نشونتون بدم، میبینین که یه اکسپشن رو ریز کرده، میگه من HW رو پیدا نمیکنم تو این کانتکست. کاری که باید بکنم اینه که بیام اول HW رو تعریف کنم، بعد اینو اجراش کنم. میبینین توی رپلم خروجی گرفتم ازش. یا مثلا بیام به جای این کار، حالا کارهای مختلف میشه کرد. دقیقا شما کل پروژهتون هر چقدر هم پیچیده باشه رو میتونین به این روش کار کنین. میتونین مثلا چه بدونم وقتی میخواین یه فانکشن رو تست کنین، TDD خوبی های خودش رو داره. من این حرف رو نمیزنم که بگم مثلا TDD بده یا چیزی، تست باید نوشت، تست خوبی های خودش رو داره بکنم، ولی این فیدبکی که شما اینجا میگیرین خیلی سریع تر از TDD. شما میتونین مثلا اینجا بیاین یه فانکشن تعریف کنین، بعد برانچ های مختلف فانکشنتون رو جدا جدا اوالویت کنین، مقادیر مختلف بهش بدین، ببینین چه اتفاقی میفته و همینجا فانکشنتون رو تست کنین. خب مثلا چه بدونم
خب مثلا من الان میتونم بیام اینجا فانکشنم رو به روش های مختلف اجرا کنم، خروجیش رو ببینم ببخشید، یا مثلا ورودی های مختلف بهش بدم ببینم چه اتفاقی میفته. یا خب این دقیقا روشی که شما استفاده کنید. اگر یه سری از کدهای کلوجر هم ببینید، ممکنه ببینید که یه سری کد هست که توی فانکشن کامنت رپش کردن، یعنی پیچیدنش توی فانکشن کامنت. خب شاید به نظر خودتون ببینید، خب اگر این روش رو نشناسین شاید با خودتون بگید خب چه کاریه، من میتونستم مثلا اینجوری کامنت بذارم، چرا این طرف اومده این کارو کرده. این واسه اینه که ممکنه شما بخواید یه بار پروژهتون رو با لین ران کنین، ببینین کل اکسپریانسی که یوزر ممکنه داشته باشه چه جوریه. اگر شما این کامنت رو اینجا نذارین، تمام اینا اجرا میشه وقتی شما ران لین ران رو صدا میزنین. بنابراین یه کامنت اینجا میذارن که سیف باشه. خیلی ها هستن مثلا ریچیکی و دارو دستش یه فایل دارن، حالا مثلا من یه ویدیو نگاه میکردم، خود این استوارت هالووی میگفتش که من یه فایل دارم برای هر ماه همه، یعنی ماهانه اینا رو اسمش عوض میکنم و قبلی رو بکاپ میگیرم، که هر برین استورمی که دارم تو اون مینویسم اجراش میکنم، مثلا با کدم بازی میکنم، ولی اونجا میمونه. بعد تو پروژه خودم وقتی تو پروژه اصلی وقتی دارم کار میکنم کدا رو از اونجا میگیرم. حالا هر کسی یه روش استفاده ای داره، ولی خب مثلا منظورم اینه که شما همه پروژه رو میتونید اینجا اوالیویت کنین و خیلی ریلکس کار کنین. حالا مثلا در مورد خود این پروژه یه سیستم هل هاونده که من مثلا میام سیستم رو دیفالتش تعریف کنم، این سیستم مثلا اینجا تعریف شده، خب از این نیم اسپیس میاد، میتونم من همین رو بیام اینجا اجرا کنم که خب یه هش مپ برمیگردونه. بعد میخوام ببینم وقتی اگه من الان این استارت رو اجرا کنم، مثلا این میمونه که فانکشن مین برنامه رو صدا زده باشم، انگار لین ران رو دارم شبیه سازی میکنم. الان وقتی من اینو اجرا کنم میبینی که دقیقا همون خروجی گرفتم که وقتی لین ران رو زدم. الان من پروژم در حال اجراست، میتونم هر کدی رو خواستم تغییر بدم، نمیدونم یه کامپوننت رو کیل کنم یا یه فانکشن محتوا مثلا ایمپلمنتیشنش رو عوض کنم بدون اینکه نیاز به ریستارت کردن چیزی داشته باشم. اون فانکشن دوباره کامپایل میشه، جای فانکشن نسخه قبلی خودش رو تو مموری میگیره و شما میتونید ازش استفاده کنید خیلی سریع، خیلی بدون دردسر. یه نکته دیگه هم که باید بهتون بگم اینه که مثلا این کد رو در نظر بگیرین. خب الان مقداری که برگردین درست، اگر من بیام اینجا اینو تغییر بدم بعد دوباره خروجی اینو بگیرم، اجرا نخواهد شد به خاطر اینکه اینو من هنوز اجرا نکردم، این اکسپرشنی که اینجا هست، این بایندینگ رو. خب باید اون اکسپرشن رو اجرا، یعنی در واقع اوالویت کنم، بعد دوباره بیام رو اوالویت کنم تا مقداری که میخوام بهش برسم. این ممکنه توی یه تک بافر زیاد به چشتون نیاد، اما وقتی مثلا من میام یه تغییر اینجا میدم، توی این نیم اسپیس میدم، سیو میکنم، برمیگردم اینجا دوباره اجرا میکنم، شاید مثلا اذیتم کنه. خب مثلا بگم این فانکشن من تغییر دادم، چرا اتفاق نیفتاد. یه نکته که داره اینه که یه فانکشنی هست به اسم سایدر ریفرش، یا حالا ادیتورتون هرچی هست، مطمئنم برای اون ادیتور یه همچین کانسپتی هست، وقتی این ریفرش رو صدا بزنین خودش دوباره میاد مطمئن میشه که تمام کد شما کامپایل شده و آماده استفاده است. خب اینم یه نکته دیگه. بعد خدمتتون عرض شود که دیگه چی بخوام بهتون بگم، کلوجر اسکریپت هم اگه بخوام بهتون بگم، اینم بگم الان اگه دقت کرده باشیم، من اینجا اینو بکنم 5 بدون اینکه اینو اوالویت بکنم، میام دوباره سیو میکنم اول، بعد آرو چیز میکنم اوالویت میکنم، میبینید که مقدارش دوباره شده 5. این به خاطر اینکه من اینجا توی این اپلیکیشن توی هل هاند در واقع این ربطی به خود کلوجر نداره، اگه اینجا ببینین من یه فایل واچر دارم، کامپوننت فایل واچر با نیم اسپیس لودر. خب این یه چیزیه که مربوط به هل هاند و خودش اتوماتیک میاد تشخیص میده وقتی یه فایل تغییر کرده، کامپایلش میکنه و هات ریلودش میکنه تو مموری بدون اینکه چیزی رو ریستارت کنه. خب یعنی تو حالت عادی شما اینو نخواهید داشت،
و مجبورین ریفرش بکنین یا اون بایندینگ ای رو دوباره اِوالوییت بکنین. این حالا اشتباهش نکنین. یه چیز دیگه هم که من باید بهتون بگم اینه که کلوجر اسکریپت چجوری کار میکنه. من این اولینو کویت کنم. خب یه پروژه کلوجر اسکریپت سری من بسازم. نیو اینجا دارم مثلا. کلوجر اسکریپت یه سری ابزارهای مختلف داره، مثل فیگ ویل، فیگ ویل مین، شادو سی ال جی، یا حتی اگر لاینگن استفاده نمی کنیم با بوت و اینا کار میکنیم، همش مثل همیش فرق نداره. من الان چون تنبلم یه مقدار ببخشید سریع یه چیزی از تمپلیت خود ریفریم استفاده کردم که فیگ ویل استفاده میکنه، ولی خب این با همه بیلد تولز های کلوجر اسکریپت کار میکنه. الان اگه ما بریم پروژه جدیدی که ساخته شده رو ببینیم، یه همچین چیزی هست، یه این یه فانکشنه که در واقع ویو یه کامپوننت ریاکت در واقع. خب باز به همون روش میتونیم یه رپل ران کنیم، اما این دفعه به جای جک این که واسه کلوجره جک این کلوجر اسکریپت رو استفاده میکنیم. خب ادیتور شما اگه ایمکس نیست ممکنه حالا چیز دیگه ای داشته باشه برای این قضیه، که داکیومنتاش رو بخونید مطمئنن متوجه میشید. کاری که این انجام میده، اول میاد یه رپل کلوجر ران میکنه، بعد بر اساس اون رپل کلوجر، خب الان من این فیگ ویلو من بزنم اینجا، بر اساس اون رپل کلوجر، الان رپلی که تو کلوجر ساخت، یعنی کد کلوجر اینجا کار میکنه رو جی وی ام، بعد میاد اینجا شروع میکنه کلوجر اسکریپتتون رو کامپایل میکنه و یه رپل کلوجر اسکریپت، یعنی تبدیل میشه به یه رپل کلوجر اسکریپت. شما میتونید جفتش رو در کنار هم داشته باشین، حالا مهم نیست، همین که الان داره کامپایل میکنه. فقط نکتهش اینه که الان این پروژه بخاطر اینجوریه که کد کلوجر هم داره. شما میتونید مثلا یه ماکرو توی کلوجر بنویسین که کد کلوجر اسکریپت خروجی بده. خب خیلی خیلی قابلیت جالبیه، مثلا همون وبمنی که اگه تو انجمن دیده باشین در موردش صحبت می‌کنیم اینجوری کار میکنه. یه سری ماکرو کلوجر داره که بنا به یه سری کانفیگ فایل یه سری کد کلوجر اسکریپت خاص خروجی میدن و استفاده میکنه. حالا الان اگه دقت کنین کد کلوجر اسکریپت ما کامپایل شده و منتظره که من بهش وصلم از طریق ببخشید از طریق یه بروزر پورت رو اشتباه زدم. الان این دقیقاً همون اپلیکیشن کلوجر اسکریپتی که ما ساختیم. خب این الان یه رپل کلوجر اسکریپت، همونجوری اگه ببینین اینجا این الان اصلا نوشته CLJS. خب اگه من برگردم به این ویو، بیام اینجا یه چیزی تغییر بدم، مثلا این هلو فرام رو یا یه همچین چیزی بکنم، سیوش کنم، این خودش اتوماتیک اینجا عوض میشه. این قابلیت فیگ ویله. خب شادو سی ال جی و اینا هم اینو دارن، این اصلا ربطی به رپل نداره. شما حتی اون رپل هم اجرا نکنین، از توی کامند لاین فیگ ویل ران کنین، قابلیت شما خواهید. اما فرض کنیم ما اینجا یه دکمه بسازیم که وقتی یوزر روش کلیک کرد ریفریم دیسپچ بود فکر میکنم، دیسپچ سی ها یا هر ایونتی با یه اسمی، مثلا سمیر، حالا اینجا هم یه اسم بدیم بهش کلیک می. ها الان یه دکمه ما ساختیم که وقتی روش کلیک بشه یه ایونتی رو به اسم سی های دیسپچ میکنه. بریم اون ایونت هم بسازیم. از رینگ کپی پیست کنم سریع تر باشه. بعد اسمش چی داشتیم؟ say hi. خب این میشه دیوی اگر یادم باشه، اول یا نمیخوایم، دوم میشه اون نیمی که برمیگردونه. اینجا هم به جای این اساک میکنیم که دیوی نیم نیم. خب الان من این ایونت هم اینجا ساختم. خب یعنی الان با توجه به این من اگه اینجا کلیک کنم بله اون درست کار میکنه. الان یه چیز خیلی ساده، یه کد ساده کلوجر اسکریپته، ولی میخوام بهتون میگم با رپل چجوری میشه کار کرد و روش درستش چیه. حالا فرض کنین ما میخوایم
چه میدونم یه مدالی یه مسیجی به صورت پاپ اوور میخواد اینجا بازشه و اینا، یا هر چی. خب یا حتی همین کلیکو، خب شما میتونید کدشو، کد اون ایونتی که میخواد اتفاق بیفته رو، خب ریفریم دیسپچ سی های، ولی این دفعه مثلا اسمو عوض کنم، این دفعه چه بگم هویج. خب من اگه دوباره این کد رو همجا اوالیویت کنم، خب این الان برگردون یه، یعنی اجرا شد، یه خروجی به من داد، مقدار بازگشتیش نیله. اگه برگردم اینجا میبینین که این شده هویج. خب این هویجی که اینجا نوشته اینجوری نیستش که دوباره بیاد ریلود کنه پیج و چونم یه مقداری عوض کنه این بشه هویج. در واقع این اپلیکیشن شما در حال اجراست و این کدی که من اینجا اگزیکیوت میکنم دقیقا تو کانتکست پروژهتون داره اجرا میشه. مثل این میمونه که بیاین اینجا اینو، این development tools رو باز کنین، اینجا یه چیزی بنویسین و یه کد جاوا اسکریپت بنویسین که تو پیجتون اجرا شه. اما فرقش اینه که این کنسولی که اینجا هست از کانتکست پروژهتون چیزی نمیدونه و جاوا اسکریپت، ولی اینجا دقیقا کانتکست پروژهتونه. شما اینجا هر چیزی میتونین بنویسین اجرا کنین و ببینین توی کانتکست پروژهتون چه خروجی خواهید گرفت. خب رپل اینجوری کار میکنه و حالا هر چقدر اولش ممکنه این موقع براتون عجیب غریب باشه، ولی هر چقدر باش بیشتر کار کنین، یعنی روش توسعه با استفاده از یه رپل خیلی میتونه براتون کارایی جالبی داشته باشه. من یه چیزی هم یادم رفت بهتون بگم، حالا اینو سیف کنیم، اینم ببندم. اوکی اینم ببندم. در صورت برگردیم دوستان، من این پروژه رو ران کنم، اون پروژه قبلی کلوجر است. اگه بهتون نشون بدم من توی سیستمم یه رپل دارم، خب یعنی خودم عمدن یه رپل توی سیستمم گنجوندم. حالا اینکه این سیستم چجوری کار میکنه اینا چیزایی که به هلهاند بستگی داره، ولی من خودم نیم اسپیسش رو نشونتون بدم، کار خاصی نمیکنه، فقط میاد یه رپل رو روی پورت 4000 رام میکنه، اینم که استاپ فانکشنش و اینم که یه کامپوننت میسازه. خب خدمت شما عرض شود که الان این ران شده. خب این چیزایی که اینجا میبینین رو ایگنور کنین، اینا خروجیه که من الان دارم روی هلهاند کار میکنم، واسه دیباگ خودم گذاشتم ببینم مثلا هر وقت فایل تغییر کرد متوجه شم کی به کیه. اما اگه اینجا دقت کنین یه رپ روی پورت 4000 ران کردم. خب اینو کار شما تو پروداکشن میتونی انجام بدین، حالا لوکال هم میتونی انجام بدین، هیچ فرق نمیکنه، ولی خب بیشتر استفادهش واسه پروداکشن. بعد من اگر بیام اینجا سایدر داش کانکت رو استفاده کنم، به جای اینکه خودش رپ ران کنه به یه رپل دیگه وصل میشه. شما یا میتونین رپل رو به صورت لین از خود لین استفاده کنین، مثلا بزنین لین رپل منتظر شین اون ان رپلش ران شه بعد با کانکت بهش وصل شین، یا مثلا من میتونین خودتون تو برنامه‌تون بگنجونین. حالا چرا من تو برنامه گنجوندم؟ برای اینکه ممکنه مثلا این اپلیکیشن تو پروداکشن باشه و من دسترسی کامند لاین بهش نداشته باشم، با یه فلگ روشنش کنم ازش استفاده کنم. اگر نگاه کنید میبینید که دوباره یه رپل بهش وصل شده، اما این وارنینگ ها مربوط به دیپندنسی های پروژه من و ورژن، یعنی مثلا سایدر یه کلاینت داره که توی ایمکس با ایلیسپ نوشته شده و یه سرور داره که توی کلوجر کار میکنه، رو جی وی ام کار میکنه. این دوتا ورژنشون با هم یکی نیست. الان اونا رو درست کنم این وارنینگ ها از بین میره و نباید نگران شم. الان که من اینو ران کردم، اگه بیام اینجا میبینین که مثل قبل دارم دقیقا همون کارا رو انجام میدم و خیلی ریلکس داره کار میکنه. میتونم دوباره با پروژم مثلا پروژم اجرا کنم و کاری که میخوام توش انجام بدم و از این داستانا. این مثلا توی پروداکشن میتونه خیلی جالب باشه. من الان اینجا استوپش کردم، خب بعد پروژه منم استوپ میشه با اون استوپی که کردم. حالا اون استوپ فقط سیستمم استوپ میکنه، البته اینم بهتون میگم. بعد خدمتتون عرض شد که همین دیگه، این روش استفاده از رپل. شما میتونید روش‌های مختلف
استفاده این خودتون تو برنامهتون بگنجونید یا ادیتورتون این کار رو براتون انجام بده. خیلی خیلی فیدبک سریعتری میگیرین، خیلی راحت تره و برنچ مختلف کدتون رو میتونید امتحان کنین و ورودی های مختلف بدین و غیره. حالا یه مقدار خودتون باش درگیر بشین میتونه خیلی براتون جذاب باشه. همین دیگه، روز خوبی داشته باشید. من ببندم.